سلام به دوستان عزیزم، ناصر شاهین‌پر هستم و امروز میخوام که حرف روال معمولیمو قطع کنم، به یه نکته اشاره کنم و اون این است که من چون در این 4-5 جلسه قبلی تمام توجهم به این بود که فضای اجتماعی سیاسی ایران رو به شما نشون بدم و دلایل و چرایی انقلاب، که چرا انقلاب شد در ایران و چطور شد که این انقلاب این شکلی شد رو بگم برزتون برسونم، بناچار یک بود از وضعیت تاریخی ایران رو گفتم. امروز میخوام حرف اصلیم رو قطع کنم، یه اشاره بکنم به این دو دهه قبل از انقلاب در ایران، که این دو دهه یکی از درخشان ترین ادوار تاریخی، البته باز اینم بگم بعد از انقلاب مشروطه، چرا ما مجاز نیستیم هیچ چیزی رو با قبل از انقلاب مشروطه مقایسه کنیم. قبل از انقلاب مشروطه یه دوران سیاه استبدادی بوده و پای قانون در میون نبوده، یه نفر بوده و سنتاً حکومت میکرده، بعدن آمدیم قانونمند شدیم، برای خودمون مجلس گذاشتیم، قواعدی گذاشتیم، اصولی گذاشتیم، به خودمون گفتیم مشروطه. برای یه دوره، یه این دوره که باید ببینیم تو این دوره چه کار کردیم. در این دوره، این مقطع تاریخی درخشانترین مقطع، بهترین دوران زندگی ایران و ایران زمین و ایرانی و این هاست. ما تحولاتی رو در این دوره شاهدیم که از آغاز دهه 40 تا موقع انقلاب شاهدیم که در ادوار قبلی ندیده بودیم. در حقیقت جامعه ایرانی از دهه 30 رو که پشت سر گذاشت، یه مقدار اثرات بهت زدگی، یأس یا خشم و عصبانیت از کودتای 28 مرداد رو به احتمال غریب از دست داد و یک مقدار حضور تازه‌ای و نفس تازه‌ای کشید. ما شاهد پیشرفت هایی هستیم در جهت هنری، ادبی، علمی در ایران که میشه گفت انفجار آمیز بوده. حتی در یک دوره کوتاه ما صاحب شاعران بسیار نامداری شدیم، نویسندگان خوب، نقاش های خوب، مجسمه ساز ها، نمیدونم فعالیت های هنری نبود. اینا تحقیقات ادبی به خصوص که اصلا در ایران رایج نبود در این دوره آغاز شد و متون قدیمی اصلاح شد، روش کار شد و این نوع کارها در ایران آغاز شد و در این حال توجه به مدرنیسم در هنر و ادبیات. در پژوهش‌های علمی روش‌های علمی امروزی آرام آرام شروع کردن به آموختن و به کار گرفتن، در حقیقت روش شناسی مطرح شد. بدون تردید این تحولات با گسترش روابط اقتصادی و توسعه بی ارتباط نبوده، یک جوری اینا دلیل و مدلول هم دیگه هستن، با هم میان. به خصوص که ما میبینیم تمامی این جلوه هایی رو که من عرض کردم، نظر هنر، ادبیات، شعر، تئاتر، موسیقی، همه اینا رو که میبینیم از طبقه متوسط دارم. این طبقه متوسط طبقه بودش که تو این دوره در اثر این برنامه ریزی ها
یه مدار جون گرفته بود و این مدار داشت رشد میکرد و توسعه پیدا میکرد. تعداد کم دانشگاه ها شروع کرد پشت سر هم دیگه اضافه شدن که خب ثمره این اضافه شدن دانشگاه ها ازدیاد نفرات تحصیل کرده، ازدیاد آدم های متخصص. توجه داشته باشید گاهی اوقات بعضی از بینندگان این برنامه حرفای من به طور قاطع مطلق نگاه میکنند و بهش ایراد، نه، همه آدم ها که از دانشگاه بیرون میان دانشمند و متخصص نمیشن، ولی هر سال هر دانشگاهی هر دانشکده‌ای چند تا آدم نخبه از توشون بیرون میاد که اگر اون دانشگاه یا اون دانشکده نبود اونا هم نبودند. حواستون به این حرف باشه، نمیخوام بگم همه که میامدن بیرون عالم و دانشمند و چه و چه بودن، نه، چنین نیست. اضافه شدن بر تعداد متخصصین آدم های فنی که بتونن مدیریت رو در بخش های مختلف جامعه، در صنعت، در خدمات به عهده بگیرن، تعدادشون زیاد شد. یادمونم نره که همون اصلاحات ارضی خودش منشأ تحولات بسیار زیادی بود. این تحولات هم منفی بود هم مثبت بود. جهت منفیشو من اندکی بهش اشاره کردم، حالا قدرش مونده که بعد در برنامه های بعدی باز بهش اشاره میکنیم و میریم جلو. ولی اثرات مثبتی هم داشت که باید بهش توجه بشه. در حقیقت اصلاحات ارضی به این دلیل انجام شد که ایران رو از دوران پیشا سرمایه داری به دوران سرمایه داری و بورژوازی منتقل بکنه. خب این تا حدودی هم انجام شد. چرا که می‌بینید در این دهه بخش‌های جدید در سرمایه‌گذاری آغاز میشه. برنامه 7 ساله که از سال 1334-35 تا 41 بود نتایجی داد، نتایج خوبی داد. در حقیقت یک سازمان برنامه به عنوان یک مؤسسه اجرایی شروع کرد در زمینه توسعه در مملکت کار کردن و در این 7 سال یه نتایج داد که این نتایج زیر ساختهای اقتصادی کشور بود. حالا به کم و زیادش هم کار نداریم. در سال 1335 در اثر همین برنامه 7 ساله، یعنی تو دل این برنامه، بانک اعتبارات صنعتی تأسیس شد. این بانک وظیفش این بود که کسانی که میخوان وارد صنعت بشن و یه کارخانه تولیدی بگذارن بهشون کمک کنن. این کمک فقط کمک مالی نبود، کمک مشورتی هم بود. راهنمایی بخش خصوصی بود در حقیقت. خب توضیحی که بخوام میتونم به شما بدم تا اونجا که خودم لمس کردم و دیدم اینه که یه آدمی که میخواد بره یه کارخونه درست ایجاد بکنه و یه کالایی رو تولید بکنه، حالا فرض کنیم مثلا کاشی سازی، ظرف چینی، نمیدونم صندلی، هر چی میخواد این کارو بکنه، یه حدود و امکانات مطالعه داره که این بازارش چقدره، چه کسانی تو این کار هستند و این با چقدر با چه میزان رقابت مواجهه و با چه بازاری مواجهه و چه امکاناتی داره و چه عدم امکاناتی داره، برم تو این کار یا نرم. و بعد تصمیم میگیره بره و میره به بانک توسعه صنعتی. بانک توسعه صنعتی در 8-9 ماه گذشته اومده یه اجازه‌ای در این مورد به چند نفر دیگه هم داده که این بابا خبر نداره. چرا؟ برای اینکه این بابا اومده
کارخانجات فعال موجود رو مورد بررسی قرار داده. این نمیدونه که در دو سال آینده چه کارخانجاتی اجازه گرفتن، وام گرفتن، مقدمات رو فراهم کردن و میخوان بیان. اینی که بانک دو سنتی این نوع راهنمایی رو میکرد که آقا جان تو که میخوای این کارخانه بسازی، در 8-9 ماه 10 ماه گذشته 3-4 نفر دیگه هم اومدن و این امتیاز رو خواستن، ما بهشون دادیم و با تولیدات اونا که شروع بشه بازار ایران تقریبا اشباع میشه. حالا میخوای ما دیگه بهت کمک مالی نمیدیم، خودت برو حکم خود بکن. این آدم حواظش جمع میشه که این کارو بکنه یا نکنه. بانک توسعه صنعت و معدن درست شد باز به هر دلیل که کمک بکنه به صنایع. همه این بانک ها توسط دولت تأسیس میشد. شما این تفاوت رو گوشه ذهنتون داشته باشید که این نوع کارها در کشورهای دیگر، در کشورهای صنعتی، بورژوازی، کشورهای پیشرفته تر، تمام به دست مردم انجام میشه، تمام بخش خصوصی. ولی اینجا نه، این بانک ها همه به دست، یعنی هدایت صنعت در حقیقت دست دولتی. این بانک ها که به وسیله دولت ایران تأسیس میشد، البته از کمک های بانک ها و مؤسسات مالی جهانی هم برخوردار بودند. بودن کار بکنند. تکلیف نحوه سرمایه گذاری در صنعت رو این بانک ها تعیین می کردند و نمی ذاشتن کسی به هر حال به خطا بره زیاد. برنامه‌های دوم و سوم اون اهداف توسعه صنعتی رو دنبال کردند. در این زمان سرمایه گذاری های خارجی هم به ایران شروع شد به خاطر ثبات سیاسی و جزیره آرامش و این صفت هایی که به ایران داده می شد و جذب سرمایه های خارجی که مجموعه این تحولات رفته رفته اقتصاد ایران رو دستخوش تغییرات اساسی کرد. در سال 1341 51% جمعیت ایران در بخش کشاورزی کار میکردند. این عده در سال 1350 به 40% رسیدند، یعنی 11% جمعیت از بخش کشاورزی منتقل شدن به بخش، از بخش کشاورزی بیرون آمدن. حالا ببینید اینا چند درصدشون میرن تو بخش صنعتی. نگاه کنید در این دوره 10 ساله شاغلین در صنعت در آغازش 10% نیروی کار ایران بوده، در پایان این دوره به 21% میرسه. 21% شاغلین ایرانی در رشته صنعت بودند، کار میکردند. به طور کلی سهم تولید در کل اقتصاد ایران در آغاز این دوره 11% بوده، در پایان این دوره به 17% میرسه. یعنی 17% درآمد ناخالص ملی ایران از طریق تولیدات صنعتی داخلی به وجود میاد. رشد صنعتی که میانگینش در سالهای قبلی 5% بوده در این دوره به 20% میرسه. یعنی ما شاهد یک توسعه سرسام آور سریعی در این دوره هستیم. اینو بدونیم. بار این کارها همه هم به دوش دولته. عیب کارم اینجاست. پالایشگاه نفت، گاز، دولت با کمک خارجی ها ساخت. در خوزستان برنامه عمران خوزستان توسعه کشت نیشکر به وسیله دولت انجام شد. سدهای کرج، سفیدرود، دز، همه اینها بهره برداری شد ازش.
15.5 میلیارد کیلووات در تولید برق ایران بود. ببخشید، تولید برق در آغاز این دهه 40، یعنی در سال 1940، 0.5 میلیارد کیلووات بود، ولی در پایان این دوره به 15.5 میلیارد رسید، یعنی تقریبا 30 برابر افزایش پیدا کرد. ظرفیت حمل و نقل راه آهن از 4000 تن در سال به 5000 تن رسید. ظرفیت بارگیری و تخلیه بنادر از در بندر شاپور به خصوص از 780 تن به 2 میلیون تن رسید، 3 برابر شد. فرودگاه ها، فرودگاه مهرآباد، فرودگاه اصفهان، رشت، تبریز، مشهد، شیراز، اینا همه در این دوره ساخته شد. به طور کلی تمام اون چیزی که در ایران تو این دوره ساخته شد زیر ساختها و ملزومات اولیه‌ای بود برای توسعه گردش کالا در ایران، تولید کالا و گردش کالا در ایران. منکر این هم نمیتونیم باشیم که این آغاز یک دوران تحولیه، در نتیجه روش های سنتی همچنان به حیات خودشون ادامه میدن، همچنان سفته بازی و دلالی و اینا هم تو بازار رایجه و اونا هم دارن کار خودشون میکنند. در کنار اونها این مسائل داره، مسائل جدید و مدرن داره شکل میگیره و جلو میره. درآمد نفت این یه مسئله بسیار بسیار پیچیده و مهمیه که باید راجبش زیاد حرف زد و ما اصلا این پدیده نفت رو باید بدونیم و بفهمیم که باش چی کار باید بکنیم. اگه بتونم تو این جلسه، اگر نه در جلسات بعدی راجب این موضوع صحبت میکنم. یک کلام در آغاز این رو به شما بگم که نگاه کنید بدبخت‌ترین، ذلیل‌ترین ملت‌های دنیا امروز کشورهایی هستند که نفت دارند. نگاه کنید به ایران، ونزوئلا، لیبی، عراق. بنابراین نفت فی نفس ذاته نمیتونه عامل ثروت باشه، نمیتونه عامل رفاه باشه. یه وسیله است که باید ببینیم چگونه باید ازش استفاده کرد. حالا این نفت چیزیست که دست دولت و درآمد نفت مستقیما مال دولته و دولت این رو به مصرف عمران این مملکت باید برسونه و برسونه. درآمد نفت ایران در سال 1342 به 600 میلیون دلار نمی رسید. دقت کنید، درآمد نفت ایران در سال 1342 به 600 میلیون دلار در سال نمی رسید. در سال 1355 این درآمد به 20 میلیارد دلار رسید. یه نکته ای را من به شما بگم، همین کتاب خاطرات آقای علم در یکی از روزهای سال 47 یک شب شاه به علم میگه که فردا با کنسرسیوم اینها صحبت کن، از قول من ازشون خواهش کن که سعی کنن درآمد ما رو به 1 میلیارد دلار در سال برسونن. و چند صفحه بعد خاطرات اون شب علم میگه که به شرف عرض رساندم که این نمایندگان کنسرسیوم گفتن این امر غیر ممکنیه. یعنی آرزو این بوده که
درآمد سالانه نفت ایران به 1 میلیارد دلار برسه و به این آرزو نمیرسیدند. حالا یک باره این نفت گران میشه و این شکلی میشه. این یه مقوله است که گفتم باید جدا راجبش صحبت کنیم. اما اون چی که این مملکت لازم داشت حل مسئله تکنیکی و مدیریتی بود. به عبارتی به مقدار بسیار زیادی ناگهان پول تو مملکت آمد. برای خرج کردن این پول یه مقدار آدم های فنی تکنیکال نیاز داشتیم و نداشتیم. پولو میشه چیکارش کرد؟ با این پول باید پل ساخت، سد ساخت، راه آهن ساخت، تونل ساخت، بندر ساخت. باید این کار رو کرد دیگه، برای زیر ساختای اقتصادی مصرفش کرد که بعد بتونیم ازش استفاده کنیم و بهره برداری کنیم. نداشتیم، آدمش رو نداشتیم، متخصصش رو نداشتیم. به طوری که استاندار سیستان و بلوچستان 400 میلیون تومان از بودجهش رو اضافی آورده بود و به خزانه دولت پس داده بود. استانی که آب آشامیدنی هم نداشت، مدرسه هم نداشت، حمام هم نداشت. چرا این پول زیاد می آمد؟ برای اینکه نتونست این چیزها رو بسازه. چرا نتونست بسازه؟ برای اینکه سازنده شو نداشتم، آدم شو نداشتم. گرفتاری مملکت این پیشرفت ناموزون ناهماهنگ بود. پیشرفت اقتصادی و فرهنگی باید به موازات همدیگه جلو بره. یکی از دلایلی که این مملکت زیر و رو شد همین بود که پول زیادی توش آمد و نتونستیم خرجش کنیم، نتونستیم به مصرفمش برسونیم. خب این دردها رو مضاعف کرد. بله، برای رفع این کمبودها هم احتیاج به نهادها و مؤسسات جدیدی داشتیم که میبایست که بناشه. خب این نهادها و این مؤسسات کار یک شب و دو شب که نیستن. اگه قراره که تو مدرسه فنی بسازی، دانشگاه بسازی، این چند سال طول میکشه که از توش یا آدم بیرون بیاد. بله، رشد سالانه تولید ناخالص ملی در پایان این دوره 30% افزایش بود که این رقم در مقایسه با ادوار قبلی که 2% بود، شما میبینید که رشد این سرعت رشد 15 برابر بیشتر شد. در پایان این دوره 4 میلیارد دلار صرف امور زیربنایی شده بود، مثل راه آهن، بندرسازی، این نوع کارا شد. دولت تمام صنایع سنگین رو خودش به عهده گرفته بود، مثل پالایشگاه ها، زباهن، گاز، پتروشیمی، همینا. صنایع بخش خصوصی فقط مجاز بودن که مصرف روزانه مردم رو تولید کنند، بیشتر از اون جلو نمی رفتند. اشکال عمده این بود که رابطه همین بخش خصوصی و دولت یه رابطه درستی بین این بخش خصوصی و دولت هم برقرار نشد. دلیل عمده این هم که چیه دولت به درآمد نفت بود. یکی از بدبختی هایی که نفت با خودش برای ما تو مملکت ما آورده، جاهای دیگه اینطور نیست، این بود که دولت صاحب پول نفت بود، در نتیجه
فکر میکرد که برای چرخاندن مملکت این پول براش کافیه، که اگر میخواست سیستم مالیاتی مثل کشورهای انگلیس، فرانسه، ایتالیا، آمریکا، مثل این کشورها مالیات بگذاره، مالیات مستقیم، غیر مستقیم، تکون میخوری مالیات رو باید بگذاره، باید به این مردم پاسخگو هم باشه. شما ببینید امروز یه آمریکایی میگه من مالیات میدم، تو بدون اجازه من فلان کاره میکنی؟ پیوسته دستجات، گروه ها، حتی افراد که چه میکنن به مالیات که دارن پرداخت میکنن. این مالیات که دولت از مردم میگیره 100% هزینه هاش رو از این طریق میگیره، صاحب هیچ چیزی هم نیست، نه نفت مال دولته، نه صنایع سنگین مال دولته، نه صنایع اصلی، دولت همه اینا رو هم از خود مردم خریداره، فقط مالیات مال دولت. رابطه دولت ملت اون موقع تشکیل میشه که مردم پول تو جیبی دولت رو بدن، حقوق دولت حقوق بگیر مردم باشه و مردم و اون دولت حقوق بگیر حرفشناس مردم باشه. این همچین رابطه بین دولت ایران و ملت ایران وجود نداشته هیچ وقت. هزینه های نظامی با رشد اقتصادی و صنعتی هم در تعارض قرار گرفت، یعنی اصلا گاهی هزینه های نظامی چوب لای چرخ برنامه های توسعه شد. برای اینکه این مطلب رو بدونید مراجعه کنید به خاطرات آقای مجید مجیدی که موقع که رئیس سازمان برنامه بوده، ببینید چی نوشتی. ما خب نشستن یک اداره سازمان برنامه بخواد بنشینه بودجه عمرانی 5 ساله 7 ساله رو بنویسه و بعد بیاد اینو تفکیک کنه به سالها، بگه امسال سال 1345، امسال ما اینقدر از این بودجه رو باید مصرف کنیم و اینقدر از این برنامه ها رو هم باید اجرا کنیم. ما این یک ماه دو ماه زحمت میکشیدن مسئولین بودجه ما، متخصصین ما تنظیم میکردن، تصویب میشد. چند روز بعد از تصویب یه امری از دربار میامد که اعلیحضرت 1.5 میلیارد دلار از بودجه شما برداشتن برای ارتش، خریدای ضروری نظامی، شما بودجتون اصلاح کنید. ما دو مرتبه میشستیم این مبلغ رو، حالا هر چقدر بود، 500 میلیون، 1 میلیارد، هر چقدر بود، برمی‌داشتیم، بودجه رو اصلاح می‌کردیم، باقی موندهش رو تنظیم می‌کردیم، می‌بردیم به تصویب می‌رسوندیم، در حین اجرای برنامه‌ها بودیم، باز یه امریه می‌آمد که اینقدر مبلغ از بودجه شما رو ما برداشتیم برای هزینه‌های نظامی، بودجه‌تون اصلاح. میگه در تعارض بود، این شکلی بود. در آغاز دهه 40 همون درآمد نفت با جمعیت 20 میلیونی ایران و اون برنامه هایی که در ایران وجود داشت یه تناسبی داشت، کار داشت درست جلو میرفت. اما اوضاع تغییر کرد. یک، جمعیت زیاد شد و خواسته های جمعیت زیاد میشه، یه نیازهایی داره، سوای مسکن انرژی میخواد، آب میخواد، فضای سبز میخواد، و یعنی جمعیت خفه میشه تو شهر. همه اینا رو که میخواد دولت باید براش تامین بکنه. بعد نیازهای بعدی مثل مدرسه، بهداشت، تخت بیمارستانی، تعداد میز صندلی مدرسه، معلم، چه بگیریم بریم جلو.
مشکلات از اینجا شروع میشه. حالا باید اینا شکافته شه. باز میگم در صحبت‌های بعدی من اینا رو میگم. من میخوام امروز از مجموعه ترقیات صحبت بکنم که چقدر پولیرمون اومد، نمیدونم چقدر برنامه های عمرانیمون با موفقیت تو هم بود، چقدر توسعه پیدا کردیم، اینا رو میگم. دولت به شدت مشوق صنایع مصرفی که مردم از نظر مواد مصرفی در رفاه باشن، در نتیجه کارخانجات رو صاحبان صنایع رو تشویق میکرد به تولید انواع کالاهای صنعتی. اون چیزی که کارخانجات نساجی داشتن، اونایی که کارخانجات کفش داشتن، کارخانه روغن نباتی داشتن، کارخانه صابون، همه این محصولات مصرفی روزانه تا کنسروهای غذایی و و و هر چیزی، اینا کاملا زیر چتر حمایتی دولت بودن و دولت مراقب بود که اینا آب تو دلشون تکون نخوره و این کالاها رو بدن و مصرف روزانه مردم از طریق این بخش خصوصی به این شکل تامین بشه. و همین دلیل هم بود که چون شتاب زدگی در این کار وجود داشت، اگر قرار بود حالا مصارف خانگی رو، لوازم خانگی رو بیاین کارخانه بذارید، کارگر تربیت کنید، مهندس تربیت کنید، طول می‌کشه. پس بیایم اول مونتاژ کنیم. این کارخانجاتی که تبلیغات میکردند، بخاری، یخچال، اجاق گاز، اجاق برق، نمیدونم اینجور چیزا و لزام خانگی رو تولید میکردن، تمام اینا مونتاژ بود. مونتاژ با واردات چه فرقی داره؟ فرقش اینه که اگر یه دستگاهی رو مثلا یخچال رو بسازن، یا خواهم برادن 5000 تومان رو بزدن توی کشتی، کشتی پر میشه، ولی تو همون کشتی به اندازه 50,000 تا یخچال بلکه بیشتر میتونن مواد لازم رو بسته‌بندی کنن، بذارن بیارن اینجا، اینجا سرهم کنن و هم کار میکنن. یعنی ورقه آهنش، اون که باید بدنش رو بسازه. حالا شما نگاه کنید یه بخاری که بخاری عرض ما یا هر چیزی، هر بخاری یا هر کولری، هر کدوم اینایی که شما فکرشو بکنید، یا یخچال، چیه؟ یه جعبه هست، یه موتور هم زیرشه. حالا قطعات این جعبه رو جدا جدا رو همدیگه بذارن که جای کمتری بگیری تو کشتی، موتور رو هم همینطور بیارن اینجا، یه دستگاه، یه سالن مونتاژ هم درست کنن، یه عده کارگران بیان اینا رو گله هم کنن، بشه یخچال، اجاق برقی، اجاق گاز، نمیدونم چی چی چی، لوازم خانگی. این کار تو سیفه دیگر. در این سالها من به دلیل کارهای تجاری چندین بار مجبور شدم که برم به کره جنوبی. بچه مقایسه عظیمی دارم که ما با توسعه صنعتی چگونه برخورد کردیم و کره‌ای‌ها چگونه برخورد کردند. حالا ما امکانات مالی داریم، پول داریم، یک قسمت از کارخانه‌ای که من توش کار می‌کردم عبارت بود از یک سالونی که 260-70 تا ماشین گردباف توش بود که این ماشین‌ها پارچه می‌بافت. ما این ماشین ها رو داشتیم، باش کار میکردیم، خوب بود، مسئله نبود. ولی میزانی که ما لوازم یدکی میخریدیم برای این ماشین ها، میزانی که سوزن هر کدوم از این ماشین ها 3,000-4,000 تا سوزن داشت و این سوزن ها زود و زود میشکست. یکی از کارمندان قدیمی همین شرکت رفته بود تو شهر، یک شرکت درست کرده بود
از آلمان این سوزن ها رو وارد میکرد، یه کارخونه هر وقت سوزن لازم داره 40,000 تا 20,000 تا زود در اختیارش بذاره که دیگه معطل نشه. حتی سوزن من وارد کارخانه مشابه کارخانه خودمون شدم که ببینم اونا چه کار میکنن. اولین ماشینی که دیدم یه ماشین مراد بود، همون ماشینی که ما مصرف میکنیم. مراد اسم یک نوع ماشینیه که در آلمان درست شد. ماشین های بعدی که تو این سالن دیدم که حدود مثلا 300-350 تا ماشین بود، روی اونا روی پلاک فلزی نوشته بودن مراد، ولی اونا دیگه مراد نبود، یه چیز دیگه بود. از این مهندس راهنما پرسیدم که اینایی که شما روش نمیشید مراد که مراد نیست، چیه اینا؟ گوه ها، ما اون اولیه رو که شما دیدید خریدیم از آلمان، آوردیم اینجا بازش کردیم، تولید معکوس انجام دادیم، یعنی تمام قطعاتشو نگاه کردیم، اندازه‌گیری کردیم، ساختیم و اون قطعات رو مونتاژ کردیم، شده اون ماشینایی که میبینید. اینا همه ساخت کور است. بعد او از من پرسید که شما این ماشینا رو از آلمان دونه چند می‌خرید؟ گفتم ما اینا رو حدود 74-75,000 دلار دونه ای می‌خریم. گفت نه، به ما این یه دونه ماشین رو فروختن 260,000 دلار. برای اینکه می‌دونستن ما همین یکی رو می‌خریم. دیگه پشت‌بند نداره. در حالی که اون آلمانی که این ماشین به ما 70,000 دلار، در حقیقت در آلمان از جیب ما برای خودش قلک درست کرده بود که ساعت به ساعت، روز به روز ما بهش اوردر بدیم فلان قطعه رو برامون بیاره، سوزنشو بیاره، حتی سوزنشو دیگه. عدم هماهنگی رشد اقتصادی و رشد فنی و امور فرهنگی به اوجش زمانی میرسه که شما متوجه شی که توی ناصر شاهین‌پر مدیر یک کارخانه ای هستی که این کارخانه تمام ماشینالاتش رو از خارج آورده و یه آدمی رو از خارج از همون کارخونه موقعی که ماشینالات میخریده قرارداد بسته که بیاد اینجا به این آدم خونه بدن، ماشین بدن و ما 7,000 لیره انگلیسی هم بهش پول بدن که واسه این ماشینا رو دقت کنه که خراب نشن، تعمیر کنه، سرویس کنه و چه و چه. در تمام طول مدت یک سیستم و یک اداره و یک انبارداری داشته باشی که پیوسته برای این تعداد ماشین هایی که خریدی قطعات یدکی در انبار حاضر داشته باشی و انباردار تو هر هفته یه لیستی بده که این قطعات داره کم میشه، بلافاصله اوردر بدیم بزنیم سر جاش که این ماشین یه روز لنگ نمونه. این از ماشین. نخش هم از ژاپن وارد میکردیم. صد درصد. چی ساخت ایران بود؟ کارگرش. این کارخونه در شهر صنعتی قزوین محلش بود. ما اتوبوس داشتیم که کارگرای ما رو بعد از که شیفتشون تموم شد ببره به خونه هاشون برسونه. من با این اتوبوس رفتم که ببینم اینا کجا میرن. دو تا سه تا اتوبوس رفت به یه دهی به نام هاشم آباد یا قاسم آباد. من دیدم اینا همه اهالی یک روستان و کار کشاورزی میکنند و درست موقعی که میخوان از زمینشون محصول بردارن یا از باغشون محصول بردارن و کارگر احتیاج دارن میان ننه من غریبن میکنن که ما مادرمون سرطان داره، بابامون مریضه، ما دو ماه مرخصی بدون حقوق میخوایم.
که بره اونجا کار زراعتی خودشو بکنه، باز برگردی بیاد سر کار. کار ما به جایی رسید که این صبح که میشستم پشت میزم، از کارخونه به من تلفن میکرد که آقا 13 نفر اومدن استعفا بدن برن، من اگه بذارم اینا برن این واحد لنگ میمونه، چه بکنم؟ بودم به هر قیمتی که میتونیم، با هر تشویقی که میتونیم، با هر چقدر پول، امروز نگرشون دار که من فردا بیام اونجا ببینم اینا چی میخوان. فردا که من میرفتم اونو شده دادم 20 نفر و به هیچ زبانی هم نمیتونستم اینا رو نگه دارم، اینا میرفتم. یک قسمتش اینی که افتخار کنیم که مملکت اینقدر کار فراوون بود که کارگره نمیاد تو کارخونه بایسته کار کنه، یه قسمتش اینه. حتی من سوار ماشین شخصی خودم میشدم توی خیابونا و میدونه همین شهر صنعتی بی هدف میچرخیدم که یه کارگر پیاده دیگه میبینم به بهانه اینکه سوارت کنم به جایی برسونم اینو بدوزمش بیارم تو کارخونه خودمون کار کنم. اینقدر ما عاجز شده بودیم از بیکاری. وقتی میخواستم برم به طرف تهران یا برم خونمون، دیدم که کنار دیوار بیرون شهر یه بابایی هندونه ریخته داره هندونه میفروشه. منم وایستادم که دو سه تا هندونه بخرم ببرم خونم. نگاه کردم این کارگر خودمه. گفتم فلان این تو که گفتی بابام سرطان داره، مادرم داره میمیره. گفت آقا ما اینجا این بار هندونه رو میخریم میاریم اینجا، از صبح تا عصر وای میسیم میفروشیم 200 تومن 220 تومن پول میذاریم تو جیبم، حالا بیام تو کارخانه کار کنم که روزی 30 تومن مزد بگیرم. مخصوصا اسم بردم از بعضی دیلان که اسدالله، محمد، تقی، اونا چی کار میکنن؟ باید بشون بستنی میفروشه، یکشون لبون، هر کسیشون وقتی میکنه کاری. این واحد صنعتی که اون کار خونجاتش بود، اون مواد اولیش بود، دلمون خوش بود که با کارگر ایرانی داریم راش میبریم که مصیبت ها داشت. مصیبتش یکی دوتا نبود، اصلا تناسبی نداشت این کارگر با اون صنعت. این یه صنعت بسیار بسیار ظریفی بود که همه جای دنیا دخترهای 18-19 ساله رو وای میسنن پای ماشین. ما رفتیم آدمی که بیل و کلنگ دستش بوده، بیل دستش بوده، دستش پینه بسته، میووردیم یه فیلامنتی رو در اختیارش میذاشتیم که 1100 مترش 9 گرم بود. این 1100 متر 36 رشته بود. این دست پینه بستشی که میزد به این رشته، دو تا سه تا از این رشته ها پاره میشد. این رشته ها که پاره میشد، حاصل کار در رنگرزی نخ فاجعه آمیز بود. در نتیجه این کارخونه مقدار عظیمی کالای ساخته شده درجه دو داشت، یعنی قابل رنگرزی نبود. باید اینو بفروشیم به کارخونجاتی که میخوان رنگ سفید کار کنن، فقط باش پرده توری سفید به بافن و به قیمت ارزون ضرر. این شکلی بود کار. ناچار شدیم بریم از کره کارگر بیاریم. رفتیم از کره کارگر رو بردیم، بلافاصله با یک چهارم تعداد کارگرهای موجود تولید کارخانه از همون ماه اول درست سه برابر شد به همه درجه یک. وقتم تموم شد، بخواستم یه مقایسه دستتون بدم رو اون داستان هماهنگی رشد. فعلا شب دوستون بخیر تا برنامه بعدی.